برنامه کشت زبانهای کشاورزی و در میدان 13966 گکتار بر پیاز کشیده می‌نمودند، لیکن از تاثیر بعضی عامل‌ها در معلومات‌های جنبندی که ما به حالت یکم ژانویه سال 2022 ژانویه نمودیم، در نتیجه 12999 گکتار در همه بخش‌های کشاورزی پیاز کشیده شد. سبب عامل‌هایی که برای نقل پیاز که امروزها اگر به مقدار 15-20 روز اخیر که به سابقه بالا رفت، ما همه را می‌دانیم که طی 2 سال اخیر که سال‌های 20 و 21 که اکثرا شما معلوم است که اخبار می‌دونید پیازی که در ولایت خرطوم پیازی که بر وقتی که ما استحصال می‌کنیم پرورش می‌کنیم البته موقع اپریل و مای پخته می‌رسد و طی 2 سال چقدر گفتیم پیش که همین نرخ پیاز که از اوگاهی داریم 50 درام 70 درام که شد، همین تاثیر از اون طی هم 2 سال که نرخ پیاز ارزان شد، همین سال 2022 برای اجرا نمودن برنامه در ولایت ما 1047 گکتار پیاز کم کشید شد. موافق معلومات ها سببش ارزان بودن؟ سبب همین سال پیش که همین نرخ پیاز که پایان رفت، همین سبب دیگرش همین که اسباب حاصل نوکی هم چقدر که می‌دونید نرخ سوزشوری قیمت شد، نرخ داروهای مینرالی که بالا رفت، یک لینچه مثلا داروهای مینرالی اوگاهی دارید از 550 تا 650 سوم تا 720 سوم هم در دوره مثلا پرورش پیاز همین نرخ داروهای مینرالی بالا رفت. همین سبب کردیم ما باید نزدیک 397,000 باید در ولایت ما پیاز استحصال میکنیم موافق نقشه استحصال، لیکن موافق معلوماتی که ما در دست داریم در جنبه سال ما همگی 635,000 پیاز استحصال نمودیم که نسبت دورنامه کم است. سبب دیگری که ما گفته میتونیم سبب بالاروی نرخ ما اساسا همون طبق نقشه که ما پیازی که در ولایت کش میشه اساسا پیازهای بروقتی در منطقه بختر پیاز دیرپز نیست. همه اون پیازی که ما در منطقه بختر کش میکنیم ما علاقه ماه مای جانوری میکنیم و قابلیت تو این شبروز تا ماه مثلا ژانویه یا فوریه سال 2023 اون رو نگاه داشته نمیتونیم. اساسا پیازی که از در بازارهای ما است، اصلا پیازی که از ولایت سوق واردات شده ایستاده است و حاضر همین دین علاقه بود که موافق دستور سپارش‌های محترم رئیس ولایت علاقه گروه کاری تأسیس دادگی در شهر نویو گشته موجودیت ذخیره پیاز و دیگر محصولات اولین درجه نیاز مردم رو معین میکنند و در این باره ما بعد از جنبه نمودن نتیجه ما میتونیم که به شما با معلوماتی الهی پیش